ادامه واکنش ها به افشاگری متهم به ترور دانشمندان هسته‌ای. یک نماینده مجلس ایران خواستار پرداخت غرامت به متهمانی شد که به اجبار اعتراف کردند. از نویسنده‌ای می‌شنویم که از سوء قصد تا زندان را در ایران تجربه کرد. علی مطهری نماینده مجلس ایران گفته باید به کسانی که به زور به ترور دانشمندان هسته‌ای ایران اعتراف کرده بودند غرامت پرداخت شود. 7 سال پیش تلویزیون ایران تصاویر 13 نفر را پخش کرد که اعتراف می‌کردند در اسرائیل آموزش دیدند و دانشمندان اتمی را ترور کردند. علی مطهری یکی از نمایندگان مجلس ایران سالها از بیگناهی متهمان به ترور دانشمندان هسته‌ای باخبر بود. او امروز پس از 7 سال سکوتش را شکست و گفته سکوت درست نیست. اینکه تروری اتفاق افتاده و بعد مسئولان امنیتی و اطلاعاتی کشور برای اینکه به سرعت جواب مردم بدهند و مسئولیت را از سر خود باز کنند اقدام به بازداشت افرادی کنند و بعد هم آنان را تحت فشار به اعترافاتی درباره ترور دانشمندان هسته‌ای ایران کنند و در صدا و سیمای جمهوری اسلامی هم نمایش دهند اصلا متناسب با اخلاق و روش‌های اسلامی ما نیست. علی مطهری خواهان عذرخواهی، پرداخت خسارت و دلجویی از خانواده متهمان شده. میگه من نمیتونم توی قضیه‌ای که میای تو تلویزیون پخشش می‌کنی، من جاسوس اسرائیل گرفتم، قاتل دانشمند هسته‌ای گرفتم، فلان کردن سربازای گمنام امام زمان، تو پرونده میگه من نمیدونم تو رو برای چی گرفتم. دوشنبه گذشته علی ربیعی سخنگوی دولت هم به اعتراف اجباری متهمان به ترور دانشمندان هسته‌ای اذعان کرد. او هم هیچ اشاره‌ای به مجازات عاملان و آمران شکنجه و اعترافات دروغین نکرد. ببینید این اتفاق در دولت ما رخ نداده. اما روایت مازیار ابراهیمی با صحبت‌های آقای ربیعی تضاد دارد. آقای ابراهیمی در اواخر دولت محمود احمد نژاد دستگیر و وادار به اعتراف شد. اما او حدود 1 سال در دولت حسن روحانی در زندان ماند. آقای ابراهیمی بارها به حسن روحانی نامه نوشت و خواهان رسیدگی به پرونده خود شد. مازیار ابراهیمی پس از آزادی از صدا و سیما و وزارت اطلاعات شکایت کرد. دستگاه‌های امنیتی و قضایی به او فشار آوردند تا شکایتش را در دادگاه نظامی علیه وزارت اطلاعات پس گیرد. آقای مازیار ابراهیمی؟ بله بفرمایید. من دفتر آقای شهریاری تماس میگیرم خدمت. حالتون خوبه؟ سلامت باشین، ممنون از شما. این مکالمات تلفنی او با ماموران وزارت اطلاعات است که در پاییز سال 1396 ضبط شده است. اومدیم خیلی چیز نکنید، قضیه تماشا رو بکارش. مثل دفعه پیش نکنید. خدا به خدا دفعه پیش هم حرف زوری ندادم. حالا دیگه حالا یه حرف زور زدی یا ندارید یا حالا بماند. شما نگاه کنید بیان در خونه در از بابات پول بگیرم بگم بچت کجاست. این یه تو من شما سند نداری دیگه. آقا برای شما سند داری اعراف عدا بعد بیار. برای شما مشکلی نداره بررسی کردن. شما 1 دقیقه میتونید اینو بررسی کنید. 1 دقیقه. شما سند بیار دیگه. فردا سند بیار. سند چی بیارم؟ اگه سند داری فردا سند بیار که اثبات کنید که آقا همچین اتفاقی افتاده دیگه. فردا بیارم پدر و مادرم و خواهرم و همه رو بیارم. نه سند بیارید. مکتوب بیارید. مکتوب چی؟ مکتوب یه پولی از تو عراق 50,000 دلار پول کردن چی؟ دادن فردا. اگه فردا میخوای بیای این حرفا بزنی نیا. مازیار ابراهیمی میگوید آشکار شدن حقیقت میتواند از آنها و خانواده هایشان اعاده حیثیت کند. او میگوید مقامات جمهوری اسلامی تا به حال بیشتر به فکر حفظ آبروی نظام بودند تا مجازات عاملان و آمران شکنجه و اعترافات ساختگی. ژیارگل، BBC. فرج سرکوهی نویسنده و روزنامه‌نگار از فرانکفورت آلمان با ماست. آقای سرکوهی، شما تجارب مشابهی با آقای ابراهیمی داشتید در سالهایی که در ایران زندگی می‌کردید. علی مطهری ابراز تردید کرده و گفته پرونده‌هایی که مثل پرحاشیه بوده، مثل پرونده قتل‌های زنجیره‌ای اتوبوس ارمنستان، اینها پرونده‌هایی که از دید او برای حفظ نظام انجام شده. نظر شما چیه؟ من فکر کنم آقای مطهری خب خوبه که حالا این حرفا رو زدن، اما در این حال ایشون هم مثل بقیه سعی میکنن موارد که رخ داده رو خیلی محدود بکنن و در این حال آقای مصلحی رو مثلا مقصر جلوه بدن، وزیر اطلاعات دولت احمد نژاد که البته او هم مقصر هست، اما این همون شیوه ایست که مثلا جمع بکنیم سر صدا رو در بیاریم و اینها. فقط مثلا اینشون به انفجار در
مقبره امام هشتم اشاره کردن، به موضوع قتل‌های زنجیره اشاره کردن که میدونیم این قتل‌ها رو به 4 نفر محدود کردن، بعدم یه دادگاهی تشکیل دادن که اصلا معلومه شد در حالی تعداد کسانی که در این قتل‌ها کشته شده بودن خیلی بیشتر بود. بعد مسئله ماجرای سفر ارمنستان ما رو گفتن که این مشکوک نیست، ثابت شده. و اما از خیلی از موارد دیگه، مثلا توجه کنید که در دوره ریاست جمهوری آقای رفسنجانی منو دزدید رو بودن، بعد گفتن این در آلمان، آقای رفسنجانی که رئیس جمهور رو بود رسما در مصاحبه مطبوعاتیش اعلام کرد که او در آلمان، آقای ولادی وزیر خارجه نامه نوشت به اتحادیه اروپا که او در آلمان هستش. و بعد خود آقای رفسنجانی در زمان کاندید رئیس جمهور شده بود در مصاحبه با روزنامه شد گفت بله این مورد دروغ بوده، امامی به من دروغ گفته. حالا اینکه آیا امامی دروغ گفته یا نه هر چیز، اما بالاخره آقای رفسنجانی پذیرفتن که یه همچین کاری با ما کردن. قتل سعید سیرجانی، احمدی میرالایی، فیروز فقهای دوانی، قتلی که شاد ارسلان و خود کشتار 67. بنابراین در واقع ما میبینیم که قضیه این یک رویه ثابت ساختاری در نظام جمهوری اسلامی که نهادهای امنیتی گوناگون وزارت اطلاعات، سپاه و دیگران انجام میدن. و همیشه هم سعی کردن که اگر مواقعی که به اصطلاح افشا شده اون رو محدود بکنن به یه تعداد آدم و بعد اونا رو مثلا دستگیر کنن یا بازداشت کنن یا بگن اینا جاسوسان اسرائیلن و بعد یه طوری سرته قضیه رو به هم بیارن، در حالی که اگه واقعا قصد بررسیدگی باشه که از کشتار 67 باید شروع کرد و همه این اتفاقات رو مثلا رسیدگی کرد، همیشه به یک جا میرسیم. این مامورینی که قتل‌ها رو انجام دادن نیستن که مجرمن، این حتی وزیر اطلاعات به تنهایی نیست، این شورای امنیت ملی هست، این نهاد رهبری هست، این آقای خمینی هست که دستور کشتار 67 رو داد، این آقای خامنه‌ای بود که مثلا این کارا رو کرد. و مثلا من یه نمونه بگم که خود من وقتی در زندان بودم و بعد انتخابات شد، آقای خاتمی در سر کار اومد، خب همه می‌دونن پرونده من بیخودی هستش، پرونده جاسوسی اینا. اما بعد همون موقع منو به یک سال زندان دوباره محکوم کردن برای که زمان بگذره یه ذره تبلیغات کمتر بشه. یعنی در واقع مسئله که آقای مطهری مطرح میکنن، رسیدگی وقتی واقعی هستش که این رسیدگی به البته 4 تا مأمور بالاتر بره، یکی نهادهای اصلی تصمیم گیرنده رو به حساب بیارن، و دوم اینکه اصلا این شیوه خاص شیوه استبدادی هستش که از ساختار استبدادی ایران برمیخیزه و این رو به حساب کنن. و این کار خب اینا نمیتونن بکنن چون شما نمیتونید آقای خمینی، آقای خامنه ای یا نمیدونم شورای امنیت ملی رو به دادگاه بیارید. آقای سرکوهی، بسیاری از این پرونده ها از دید عاملان و آمرانش برای حفظ نظام اتفاق میفته، بعد تبدیل به رسوایی میشه و آبروریزی اساسی برای حاکمیت به وجود میاره. فکر میکنید چرا تکرار میشه دائم؟ خب ببینید، اینا دوچار یک مثلا تناقضی هستند که راه خروجی از اون ندارن. از یک طرف در عصر ما، در عصر اینترنت، نمیدونم در عصر ماورا، در عصر فرستنده های مثل بی بی سی و غیره و غیره، امکان این که شما بتونید چون این اقداماتی رو تا ابد پنهان بکنید وجود نداره. و از طرف دیگه داستان هایی که اینها میسازن، اینا چون که وزارت اطلاعات ایران قدرتش مثل سازمان های دیگه نیست که در دنیا هستن، وزارت ایران بر اساس شکنجه و شلاق هست که قدرت داره، نه بر اساس تخصص. این یک واقعیته، البته تخصص هم دارن، اما چون به شلاق و شکنجه و اینا هم وزارت اطلاعات، سپاه پاسداران رو متکی هستن، چون سانسور هست در ایران، فکر میکنن که با این داستان، بنابراین این داستان ها خودش اشکال داره. از طرف دیگه این، اما اینا مجبورن این کارا رو بکنن. ببینید، نظامی که خفقان ایجاد میکنه بر کشور باید بگه، به توضیح بده که چرا من خفقان ایجاد میکنم، چرا مثلا میخوام روشن فکر را بدن چرا مثلا اون آثار رو ممنون میکنم، چرا غیر و غیر احزاب ممنون میکنم. او میاد یه دشمن میتراشه، او میگوید که اینا عامل خارجی هستن، چون هیچ کسی دوست نداره که عامل خارجی در با هر منطقی و هر جاسوسی به کار بدی هست، اینا جاسوسن و غیره. و چون این انتزاعی هستش، حزب الله نمیتونه انتظار رو تصور بکنه، لذا اینا یه نمونه های مجسم برای اون میخواد. بنابراین میان یه آدمی رو شکنجه میدن، به اعترافات اجباری مجبور میکنن تا بیارنش تلویزیون و یه نمونه به اصطلاح عینی از اون تئوری تاج و فرنگی آقای خامنه‌ای رو ارائه بدن. این و در این حال استبداد بدون این کارا بقا نداره، چون اگه شما مستبد باشین، سانسور درست کرد باشین غیره، اما مخالفین رو نکشین، نمیدونم در دلشون ترس رو به قول خودشون ایجاد نکنن، نمیدونم گند و کاریار خودشون نپوشونن، که استبداد از هم میپاشه. خب اینا میرن مثلا آثار نویسندگان چاپ میشه یا مثلا مردم حرفاشون میزنن دیگه، اون استبدادی نیست. لذا اینا یک طرف از نظر ساختاری، ساختار حکومت در بنیان خودشون مجبور به این کارا هستن، از طرف دیگه زمانه اینجور برنامه ها گذشت، و از طرف دیگه به علت اینکه اینها فقط به شلاق متکیان و توجه به داستان جنگ کردن، داستانشون باورپذیر نیست، و از طرف دیگه بعضی از قربانیان رها میشن و واقعیت رو میگن و مردم، و این به اصطلاح تناقض است که اینا درش گرفتارن و نمیتونن این تناقض رو حل کنن. آقای سرکوهی، سخنگوی دولت تلاش کرده که مسئولیت رو به عهده دولت قبلی بندازه، شما تفاوتی بین عملکرد اطلاعاتی دولت‌های مختلف 40 سال گذشته می‌بینید؟
ببینید شما اگه نگاه بکنید به عملکرد سازمان‌های اطلاعاتی 40 سال گذشته، خصوصیات اصلی اینا مشترکه. حالا یکی نقدر حرف میزنه یا مثلا میخنده، اون یکی نمیخنده، اینها. اما همه این قتل‌هایی که میگین، همه این استبداد، سانسور، نمیدونم کشتن، ممنوع کردن، در همه این دولت‌ها به شیوه واحدی اجرا شده. دلیلش هم این استش که سیاست‌های امنیتی با تحول دولت‌ها تغییر نمی‌کنه. اگرم تغییر می‌کنه در شورای امنیت ملی است که رهبری بر اون نظارت داره، در نهادهای اصلی نظام است. و آقای ربیعی که مثلا میگه که من بی‌خبر بودم از این کارا، خودش خب در مثلا بنیان‌گذاری وزارت اطلاعات بوده دیگه، و بعد خودش مثلا بازجو بوده، خودش این شیوه ها رو می‌شناسه و کرده. موضوع این استش که وقتی مسئولیت پذیری، نه به مفهومی که شما بیان بگین در یک جای اشتباه شده، مسئولیت پذیری در دموکراسی یا این استش که کسی که اشتباه کرده از صحنه سیاست به اصطلاح کنار میره، یا باید یک کاری بکنه که جبران بکنه، یعنی فقط به گفتنی. موضوع این استش که حکومت ها مسئولیت، دولت ها، دولت بردان ایران، نمیدونم از همین جناها، مسئولیت کارهای خودشون رو به عهده نمیگیرن. و وقتی شما به اصطلاح وقتی مسئولیت رو به عهده نمیگیرید و همچنان در قدرت هستین، حالا یه موقع وزیر، یه موقع یه کار دیگه هستین، یه موقع فلانی، اگر یک دولتی با این کارها مخالفه، صریح میاد انتقاد میکنه، صریح مطرح میکنه و به مردم میگه. متشکرم. فرج سرکوهی، نویسنده و روزنامه‌نگار از فرانکفورت آلمان با ما. جیمز تایسون، نامزد عرس امیری، به بی بی سی گفته که مقام‌های ایران از عرس امیری به عنوان یک اهرم چانه‌زنی استفاده می‌کنند. در روزهای گذشته حکم محکومیت عرس امیری، یکی از کارکنان ایرانی شورای فرهنگی بریتانیا که در یک سال و نیم پیش در ایران بازداشت شده بود، در دادگاه تجدید نظر تایید شد. او به جرم اداره و تشکیل گروه و شبکه برانداز به 10 سال زندان محکوم شده. خانم امیری اخیراً در نامه‌ای به ابراهیم رئیسی، رئیس قوه قضاییه ایران، نوشته بود که نهادهای امنیتی ایران از او خواسته بودند با آنها همکاری کند و چون قبول نکرده برایش پرونده سازی کردند. شورای فرهنگی بریتانیا هم این اتهامات او را رد کرده. جیمز تایسون، نامزد عرس امیری، ساعتی پیش در نخستین مصاحبه تلویزیونی از ادینبرو به بی بی سی گفت عرس برای دیدن از مادر بزرگش که مریض بود به ایران رفته بود. چون عرس شهروند ایرانه، فکر کنم اولش مقام‌های بریتانیایی در موقعیت گیج کننده‌ای بودند. حس کردند مسئولیت و اختیار مداخله در چنین پرونده‌هایی را ندارند. هرچند این از جهاتی دشواری این پرونده هم هست. برای اینکه عرس برای یک سازمان عمومی با بودجه دولتی بریتانیا ولی خارج از دولت کار می‌کرده، یعنی بریتیش کانسل یا شورای فرهنگی بریتانیا. پس از خیلی جهات دولت بریتانیا در یک سطحی درباره وضعیت عرس و کارش مسئولیت داره، به طور مشخص چون این دلیلیه که عرس رو گرفتند. اولش مقام‌های بریتانیا نمی‌خواستن با ما ملاقات کنند. وقتی که من می‌خواستم با وزارت خارجه جلسه بذارم، راستش به ما گفتن که بهتر کار پیگیری به خانواده‌اش سپرده بشه. فکر کنید که یک دیپلمات بریتانیایی در یک کشور دیگه دستگیر می‌شد و بعد به آدم می‌گفتن که مادرش باید قضیه رو حل کنه. این چندان مفید نیست. به نظرم این رویکرد به مرور عوض شد و همه از جمله خود بریتیش کانسل می‌خواستن که او هر چه زودتر بیاد بیرون. آدم امیدواره که این چیزها خودشون حل بشن، ولی فکر کنم استراتژی ایران، استراتژی قوه قضاییه، این بوده که فشار حداکثری بگذارن تا به تأثیر حداکثری برسند. این چیزی بوده که منجر شده به حکمی که اعلام کردند. حکمی که در واقع چند ساعت قبل از اینکه خودش خبردار بشه اعلام شده و به رسانه‌های بین‌المللی رسید. این یکی از اون پرونده هاست که معلومه چه اتفاقی داره میفته. اینکه یک تأثیر عمومی بذاره. اینه که هر قدر هم کسی تلاش کنه که در چارچوب مجاری رسمی در این باره کاری کنه، میشه دید با وضعی روبرو هستیم که جلوه عمومیش مهمه. فشاری که ایران میخواد بر بریتانیا بیاره و اینطوری از عرس به عنوان یک اهرم چانه‌زنی استفاده میکنه، مثل یک جور گروگان برای گرفتن اون جور امتیازهایی که میخوان از بریتانیا بگیرند. What they want and some advantage in their relationships with the UK.